یوتیوب خیلی خوش اومدید به اولین ویدیوی من علی بوکم و در چنلم ویدیوهای کالاف میذارم در مورد اتچمنت و اینجور چیزا، گیم پلی خفن. امروز اومدیم چند تا از بهترین اتچمنت های HS رو بهتون نشون بدیم. اتچمنت های HS امن اینفرنو، ناراکو و هزار تای دیگه همه رو براتون میذارم اتچمنت هاشو بین ویدیو و امیدوارم که اتچمنت ها رو بردارید و لذت ببرید. و الان اومدیم اینجا بچه گیم پلی خیلی عالی شده، خودم حال کردم و چند بار ناک شدم که یارم بلندم کرد و وین گرفتیم در خورد شکر. بچه اینجا اومدیم چند تا بات بود که بات زنی کردیم حال کنیم. بعدش این که امروز اومدیم اتچمنت های ماه بهتون بدیم و چند بار سابسکرایب کنید و لایک کنید و اینکه امیدوارم که زودتر بیاد. اخبار سیزن جدیدم اگه سابمون به 5 تا برسه میذارم اخبار سیزن جدید همه چیش. بعد یه چیزایی در مورد همین آلکاتراز خودمون لو میدم که سیزن جدید قرار آلکاتراز به تمام منفی 100 عوض بشه، یعنی آلکاتراز عوض میشه و دیگه اون آلکاتراز قدیمی نیست. یه آپدیت جدید از آلکاترازه که این خود اکتیویژن اینجوری گفته، حالا ما که نمیدونیم، شاید بشه شاید نشه. و آپدیتش هم همین 4 روز دیگه میاد یا 7 روز دیگه، نمیدونم دقیقا، همین چند روز آینده میاد آپدیت جدید. و اون گردونه بودش که 300 تا سی پی و 80 تا سی پی بود، 10 تا سی پی بود، میگه 80 تا. راحت میتونستید با اونجور کارت های شبیه شاه مانند کلاه شاه بگیرید. اونا سیزن بعدی کلهم میرن و اگه خبر خیلی سمی که میگن امکان داره کاپیتان پرایس جز به اون 3 تا اسکین نمیشه که رایگان میده اول بازی بهتون. حالا امیدوارم که نشه چون کاپیتان پرایس واقعا ارزش داره. و اکتیویژن هم کلهم رد داده دیگه، گرفته اسکین بروکن رو برای بات گذاشته. خودم چند وقت پیش مشاهده کردم اسکین بروکن توی دست بات بود. واقعا چند وقتی اسکین متیک و رایگان میده اکتیویژن. حالا شما ما رو سابسکرایب کنید بچه های گنگ. الان یه اتچمنت گنگ بهت میدم، حالش ببر. از اتچمنت گاد HS حتما برد، خیلی خفنه، خودم ازش استفاده میکنم. خلاصه که یکم بریم جلوتر، اتچمنت بیوای هم بهتون میدم عشقا، یعنی با اتچمنت کیارن کلوم اتچمنت شاتگانا رو دارم، همه رو میدم، یعنی آتیش زدم به مالم به مولا. بچه ها این اتچمنت ها وان شات تضمینی میکنم، مخصوصا HS بعضی وقتا باگه، اگه وان شات نکرد حالا هیچی، ولی خودش وان شات میکنه HS. اگه وان شات نکرد منو آنفالو کنید، حالا اگه ساب کردین یا آن ساب کنید. حالا امیدوارم که وان شات کنم. بعضی وقتا از نزدیک باگ خاصی داره HS وان شات میکنم. حالا بریم که گیم پلی ببینیم. اینجا اومدیم یکم ترپ زدیم، سرعت بگیریم، به ملاخ بنازم، سطح بازی رو بنازم. امیدوارم که ازم حمایت کنید و امیدوارم حمایت کنید لطفاً که یکم روحیه بگیریم، لایک و ساب کنید و یکم ویدیو دست مردم برسه که این همه اتچمنت های خفن رو ببینن. آخر ویدیو اتچمنت کیارم گذاشتم که یکی از خفن ترین اتچمنت های کیارم وان شاته که مال خود بروکنه، یعنی دروغ نمیگم، رفتم از خود بروکن اینا رو برداشتم توی ویدیوهای بروکن و امیدوارم که راضی باشید. و اینجا اومدیم یکم دیدیم به این داشتم اینجاست، اومدیم بزنیمش، دمیجمون کرد، دوباره خوابوندیم این داشتمون و یه شات خوشگل خوابوندیم. دیدیم ترپمون یکی گرفته، گفتیم به بریم پارش کنیم. دیدیم داشتم اونجا وایساده، یه شات زدم بهش افتاد. من بچه‌م من پینگم بالا بود، بعد فاز 13% شارژ، پینگم اوکی، پینگ میگم شارژی هم کم بود یکم. اگه لگه یا نتونستم خوب بازی کنم ببخشید، حالا خودتون به بزرگی خودتون. ولی خب خدا رو شکر که وین گرفتیم. بعدش اینجا آرمور پر کردیم به مولا که مشتی عالی. دیدیم شماره 2 یارو ناک شده، رفتیم ببینیم کسی که ناکش کرده بکشیم، بریم ببینیم چه خبره. حالا رسیدیم به شماره 2، دیدم به شماره 3 هم کشت. دمین نوبسه اینجا وایساده خطشون گرفته،
منم خطش گرفتم همینجوری تیر زدم نذاشتم بیاد بیرون. یه ترپ هم گذاشتم ولی ترپ هم متاسفانه افتاد پایین. دیدم اخ داره دمیج میده و اینجا تونستم بخوابونمش. جای یاران دیگه همه اومدن انتقام بگیرن، شماره 2 شماره 3 دیدن دیگه من کشتم. خب اینجا آرموری پر کردیم، دیدیم به به اینجا پلیرمون داره فرار میکنه. گفتم به مولا کجا میری تو، کجا میخوای بری؟ اینجا به بک زنه به این خوبی. از این بهتر دیدی بک بزنه به مولا؟ نه دیدی از این بهتر بک بزنه کسی؟ خب یکم اخبار سیزن بعدی رو بهتون بگیم و اوکی در کلی نام میگن که سیزن بعد اکتیویژن قراره که اسکین کاپیتان پرایس رو به باد بده که امیدوارم این کار نکنه چون کاپیتان پرایس حیفه، واقعا حیفه. و اینکه گان نرفش بیوای و کی آر ام و اچ اس کلوم باوش نرف میگم، گان باوش بیوای کارمه و گان نرفش اچ اس نرف میشه. و حتی میگن که یه اچ اس جدید میخواد بیاد که خیلی خفنه. برای دیدن عکس اچ اس جدید ویدیو جدیدی که میخواد اگه یکم ساب کنید که عکس ویدیو اچ اس جدید براتون بذاریم توی اخبار کامل کالاف. و اینجا اومدیم داشتیم میکشتیم کارم داشت به دردم نمیخورد البته. خب حالا بریم بهتون اتچمنت بیوای رو بدیم به مولا. چرا اینا از اتچمنت بیوای به مولا عکس بگیرید بذارید به ناب یعنی ماچ میکنه اینه میرو با یکی ننداخت با دوتا میندازه حداقل. خیلی خفنه اتچمنتش. و اینجا دیدم یارم دیدم عمو چرا یار منو میزنی؟ چرا رفتم دنبالش دیدم داره آرمو اینجا دیدم میخواست منو بزنه دیدم و نامرئی شد. اینجا دیدم توی نقشه 2 نفر دارن منو تیر میزنن رفتم اینجا قایم شدم. دیدم اون بالاییه رو دیدم به به اومد بغلم رفتم ماشش کردم دیدم اوه یارش داره پارم میکنه. رفتم یارش یه شات زدم شماره 4 کیل منو دزدید. یعنی دمش گرم کیل دزد عالیه. همین بشر 2 بار جون من نجات داد، واقعا دمش گرم. اینجا اومدم شماره 4 جان که نجات هم بلندم کنه یه کار دیگه داشت کرد احساس میکنم. حالا بگذاریم اینجا کیلمون حساب کردیم و پیش رفتیم. بچه ها ویدیوی 100 گذاشتم، امیدوارم راضی باشید و انقدر ما رو رویمون رو نگیرید و یکم ساب بگیریم و در کل بریم بالا دیده بشیم چشم مردم. خب اینجا من با صدا تیر اومد رفتم بیوای خوشگلم رو کشیدم. این یارو دیدم اونجا خط گرفته داشتن میکشتمش. 100 بار بهش تیر زدم رفتم راش بدم دیگه از تیر زدن خسته شدم. نه اسنایپر نداشته برم راش بدم به مولاینو پاره کنم. خیلی نوب بود دیگه. نگاه تو رو خدا نگاه فقط. خب اینجا اومدم یه چیز زدم راش بدم یه ترپ انداختم برم راش بدم و تمام کنم. دیدم به به دراپ راه اینجا رو گرفته و نمیشه از توش رد شد. دیدم به به گانمو نذاشتم و همین بیوای پلی دارم. بچه این اکانت جدیدنه چون ریژن هنده درش داشتم و باش بازی کنیم. یه خلاص اکانت اصلیم همینه از این ببر. آقا رفتم که اینو بزنم به دنبال این رفتم دیدم این طبقه نیستش. دیدم به به اومد تو دهنم یه هد زدم نمورد. بعد همینجا یارو با ترپ هم ناک شد و رفتم از اون دریچه بیفتم پایین و بیارم بلندم کنم. این دم شماره 4 واقعا گرم 2 بار جونم نجات داد. خب حالا بریم برای اتچمنت KRM وان شات 100%. اینا از اتچمنت KRM وان شات امیدوارم راضی باشید دیگه. ممنون که ویدیو من تماشا کردید و وقت خودتون رو سر این ویدیو گذاشتید. مرسی. اینجا دیگه اومدم یارم بلندم کرد و رفتیم که دیگه وینو بگیریم و دیدم که به به یکی یارم زده. اول آرمور، مهمترین چیز در فایت آرموره بچه. به به یکی اومد تو حلقم فوری ترپم اونجا انداختم سرعت بگیرم بیوایمو کشیدم رفتم تو دهنشتم به یه دونه زدم یه دیگه هم زدم. تمام بچه ها امیدوارم که لایک و سابسکرایب کنید و ممنون میشم چنل دنبال کنید. خیلی ممنون میشم
در مورد اتچمنت ها راضی باشید و وان شات شد حتما یک کامنت خوشگل برام بذارید. اینجا اومدیم رو تموم کنیم بفرستیم لابی و بازی تموم بشه دیگه. نمی اومد فرار میکرد هی دیدم ما رو دور میزنیم اینجا خوابوندم لابی. بچه‌ها تا یه ویدیو دیگه از چنل علی بوک فعلا خدایا نگهدار.